شنوندگان گرامی، چند روز دیگر در تقویم بهایی ایام مخصوصی است که آن را ایام ها یا ایام اعطا می نامند که درست قبل از شروع روزه بهایی قرار می گیرد. روزه بهایی 19 روز است و به عید نوروز ختم می شود. در این گفتار لازم است راجع به تقویم بهایی به اختصار سخن گوییم تا شنوندگان عزیز از تقویم بهایی نیز اطلاعاتی پیدا کنند. مقدمتاً عرض می کنم که علم نجوم که محاسبه روزها و فصلها نیز از آن برمیخیزد شاید قدیمترین علمی باشد که از روی تجربه بشر به آن دست یافته است. این علم از ایامی که انسان عصر حجر را پشت سر نهاده و اجتماعی شده و به کشاورزی پرداخته شروع شده است و دو طبقه از پیشینیان ما به تقویم و محاسبه ایام نیازی بسیار شدید داشتند، یکی کشاورزان و دیگری دریانوردان. کشاورزان لازم بوده که بدانند که فصلهای باران چه وقت شروع می شود تا به موقع به شخم زمین پردازند و بذرباشی کنند و خرمن بردارند، و دریانوردان نیز اولاً برای آنکه در دریا جهت یابی نمایند تغییرات فلکی و وضع ستارگان را در هر زمان و فصل در معرض مشاهدات تجربی خود قرار دادند و با جمع آوری این تجربیات پایه علوم نجوم نهاده شد. و قبل از علوم تجربی دیگر که امروز به دانش و فن پیشرفته ما منتهی شده مورد توجه و استفاده بشر واقع شده است. پس از مطالعه وضع ستارگان و ورود آفتاب در هر یک از بروج فلکی کم کم حوادث مهم هر زمان را با تقویم‌ها منطبق ساختند و تاریخ‌های مدون بشر پدید آمد که مبدأ هر یک فرق دارد ولی اصولش با یکدیگر مشترک است. تقویم‌های مختلفی در میان ملل از قدیم معمول بوده، از قبیل تقویم رومی که از زمان سلوکوس جانشین اسکندر وضع گردیده که مبدأش 12 سال پس از مرگ اسکندر است که 312 سال قبل از میلاد مسیح بوده است. این تقویم شمسی است و اسامی ماه‌های رومی که هنوز در ممالک عربی با وجود تغییر تقویمشان باقی مانده است در ادبیات فارسی نیز در اشعار بزرگانی چون سعدی شیرازی مکرر دیده می شود. مثلا می فرماید عمر برف است و آفتاب تموز، اندکی ماند و خواجه غره هنوز. تموز اسم رومی ماه اول تابستان است. یا در قصیده معروف سعدی که بامدادان که تفاوت نکند لیل و نهار، خوش بود دامن صحرا و تماشای بهار، می‌خوانیم که این همه اول آذار جهان افروز است، باش تا خیمه زند دولت نیسان و ایار. در این بیت 3 ماه رومی که در تقویم آن زمان رایج بوده دیده می شود، یعنی آذار که ماه اول بهار است، نیسان که با اردیبهشت مقارن است و ایار که ماه 3 بهار است. این همه اول آذار جهان افروز است، باش تا خیمه زند دولت نیسان و ایار.
مسیحیان پس از گرویدن قسطنطین به دین مسیح تقویم دیگری را بر اساس تقویم رومی قرار دادند که مبدأش را تولد حضرت مسیح گرفتند و تصور کردند که 25 دسامبر روز تولد حضرت مسیح است، حال آنکه تولد مسیح 4 یا 5 روز قبل از آن تاریخ بوده است. بعداً پاپ گرگوری چون ملاحظه کرد که سال حقیقی با آنچه در تاریخ مسیحی متداول است اختلاف دارد، یعنی اول ژانویه تقویم سابق مطابق با 14 ژانویه زمان گرگوری می شود، دستور داد که منجمین ایتالیایی تقویم جدیدی را محاسبه نمایند که ماه‌ها در سالهای کبیسه تغییر نیابد و تقویم معمول کنونی مسیحی همان تقویم گرگوری است که اولش ماه ژانویه و آخرش دسامبر است. تقویم دیگر تقویم هجری قمری است که در زمان خلافت عمر برای مسلمین وضع شد که مبدأش محرم سالی است که حضرت رسول اکرم از مکه به مدینه مهاجرت فرمود. سالهای قمری چنان که می‌دانید متغیر است، زیرا بر اساس تغییرات فلکی کره ماه محاسبه می شود و رؤیت ماه در اول محرم شروع سال قمری است. این تاریخ هجری که تقویم و اعیاد مسلمانان با آن حساب می شود دارای 354 روز است که 10 روز کمتر از سالهای شمسی است. از این روی هر سال قمری 10 روز با تقویم شمسی اختلاف پیدا می کند. این است که متغیر می شود، چنانکه مثلا یک سال رمضان در زمستان و سالهای بعد در تابستان واقع می شود. عده روزهای هر سال نیز در هر ماه قمری تفاوت دارد، بعضی 30 روز و بعضی دیگر 29 روز است. تقویم شمسی هجری که از 100 سال پیش در ایران رایج شد، مبدأش از سال هجرت حضرت رسول اکرم است و بر اساس حرکت زمین به گرد آفتاب صورت می‌گیرد و دارای برج‌های گوناگون است و نام ماه‌های شمسی تا زمان مشروطیت همان برج‌های نجومی بوده است، مثلا حمل یعنی بره، ثور، جوزا، سرطان، اسد، سنبله، تا آنکه به ماه هوت خاتمه می‌یابد. اما بعداً ایرانیان قانون را از مجلس گذراندند و نام ماه‌های فارسی را به نام تقویم ایران قدیم یعنی تقویم یزدگردی تغییر دادند که همین نام ماه‌ها در زمان ما در تقویم شمسی ایرانیان است، یعنی فروردین، اردیبهشت تا بهمن و اسفند. تاریخ یزدگردی و تواریخ دیگر ذکرش مفصل است که موضوع صحبت امروز ما نیست، اما همه آنها از حیث تعداد روز در هر ماه تفاوت می کند. بعضی 30 روز و بعضی ماه‌ها 31 روز و یک ماه در فوریه 28 روز یا 29 روز است. اما یگانه تاریخ و تقویمی که از این عیب خالی است تقویم بهایی است که به نام تقویم بدیع مشهور است که حضرت باب آن را معین فرمودند. و چون موضوع سخن امروز ما ایام هاست، ناچار اندکی به تقویم بدیع که امروز مورد مراجعه بهاییان است اشاره می‌کنیم. این تقویم که حضرت باب در کتاب بیان سفارش فرموده و در کتاب اقدس حضرت بهاءالله
آن را تأیید فرموده است چنین است که هر سال به 19 ماه 19 روزه تقسیم می شود که جمعاً 361 روز می شود. یعنی 19 ماه را چون در 19 روز در هر ماه بهایی ضرب کنیم برابر با 361 روز می گردد. اما ملاحظه می فرمایید که سال شمسی 365 روز است. این 4 روز و بعضی سالها 5 روز اضافی در تقویم بهایی درست قبل از شروع روزه بهایی به مدت 19 روز در آخرین ماه بهایی به نام شهرالعلا قرار دارد. این 4 روز که در تعداد روزهای هر ماه بهایی تفاوتی ایجاد نمی نماید به نام ایام ها معروف شده است. چون این ایام غالباً 5 روز است آن را ایام ها گفتند که به حساب ابجد ها مطابق عدد 5 است. و چون درست قبل از صیام یعنی روزه بهایی است بهاییان موظفند در این 5 روز به اطعام فقرا و ترتیب ضیافاتی برای دیدن خویشان و دوستان در کمال شادمانی بگذرانند و چون کمک به فقیران و مستمندان در این ایام سفارش شده ایام ها را ایام اعطا یعنی بخشیدن نیز نام نهادند. در مغرب زمین که بهاییان بیشتر از دین مسیح و آیین بهایی گرویدند در ایام اعطا یا ایام ها به کودکان خود هدیه و شیرینی میدهند، زیرا بچه های آنها قبل از آنکه پدر مادرشان بهایی شوند مراسم مخصوصی در عید میلاد مسیح برای خود داشتند. درخت کاج در منزل برپا می داشتند و آنها را زینت می دادند و مردم به یکدیگر هدیه می دادند و از این قبیل. و چون بعد از بهایی شدن دیگر این مراسم را ترک کردند برای اطفالشان در ایامها جشن می گیرند و هدیه می دهند تا احساس کمبودی با همسالان خود که تازه جشن میلاد را برگزار کرده اند نداشته باشند. اما هر ماه بهایی دارای نام خاصی است که آن را نیز حضرت باب تسمیه فرموده اند و ترتیبش همان اسما و صفات الهی است که در دعای سحر شیعیان ذکر شده است. در احادیث آمده است که اسم اعظم الهی در آن مکنون است. حافظ می‌فرماید اسم اعظم بکند کار خدای دل خوش باش که به تلبیس و حیل دیو سلیمان نشود. در داستان‌های پیشینیان آمده است که حضرت سلیمان از اسم اعظم باخبر بوده و به مدد آن توانسته است باد را مسخر کند و جانوران را تحت فرمان خود درآورد. ولی این اسم مفقود شد و در آخر الزمان دوباره مکشوف خواهد شد. اول این دعای اسلامی که شامل اسامی ایام بهایی هست از این قرار است. می‌فرماید اسألک من بهائک بأبهاه و کل بهائک بهی الی آخر. نام اول تقویم بهایی با این ترتیب همون شهرالبهاست که اولین اسمی است که در این دعای سحر شیعیان وجود دارد. شهرالبها یعنی ماه بها. همچنین سایر نامهای بهایی به ترتیب همان دعای سحر است، از قبیل ماههای جلال، کمال، عظمت، نور و سایر اسما و صفات الهی.
ماه روزه بهایی 19 روز آخر سال، یعنی در ماه شهرالعلی است که به نوروز ختم می شود و عید نوروز عید خاتمه روزه و اول سال بهایی است که پیش از آن بین ماه 18 و 19 تقویم بهایی ایامها قرار دارد که چنان که عرض کردم جزئی از هیچ یک از آن ماه‌ها نیست و تعداد روزهای ماه را تغییر نمی دهد و این 5 روز برای خود مستقل است و فرموده حضرت بهاءالله ایامی است که بهائیان باید قبل از امساک در غذا در ماه روزه خود به اعطا و بخشش به دیگران و به سرور و شادمانی مشغول باشند و خود را آماده روزه نمایند و آن سرور و شادمانی را با انفاق به فقرا و شریک ساختن نیازمندان در غذا و غیره یافتند و با این شادمانی روزه خود را شروع می کنند. در گفتارهای آینده راجع به روزه بهایی سخن خواهیم گفت. در خاتمه یکی از مناجات‌های حضرت عبدالبها را که به راز و نیاز سحرگاهی و ذکر شبانگاهی اشارت دارد و مناسب ایام روزه است که چند روز دیگر آغاز می شود، پایان این گفتار قرار می دهیم. می فرماید: ای پروردگار، ای مهربان، این دوستان معتکف آستانند و این یاران از حرارت محبت شعله سوزان. به یاد تو چون بحر مواجند و در انجمن توحید چون سراج وهاج. هر یک موجی در بحر عنایتند و هر یک درجی از لآلی هدایت. در سحرگاه با دلی آگاه بگریند و بزارند و در شبانگاه به یاد جمالت بخوابند و بیارامند. تویی بخشنده و مهربان و تویی پاینده و رحمان. ای بی نیاز مردگان را بیامرز و بازماندگان را بنواز. درماندگان را درمان شو و آزادگان را پناه و امان. از قصور درگذر و ذنوب ببخشا. تو ستاری، تو آمرزگار. جانتان خوش باد.